با درود های ایران دوستانه خدمت همه شما بینندگان عزیز برنامه پالیتیکس، به خصوص شما سیاوشان ایران زمین، امیدوارم هر کجا که هستید حال همه شما عزیزان خوب باشه، هفته خوبی رو هم پشت سر گذرونده باشید. 746مین برنامه پالیتیکس رو من بهمن جلدی، مدیر مرکز مطالعات ایران در کانادا، امروز چهارشنبه 9 مارچ ساعت 8 صبح به وقت کالیفرنیا، حدود 7:30 شب به وقت تهران، از طریق شبکه کانال 1 خدمتتون تقدیم میکنم. بازپخش برنامه رو از طریق شبکه یوتیوب شبکه کانال 1 میتوانید پیگیری بفرمایید. این برنامه به صورت ضبط شده برای آرشیو کانال یوتیوب مرکز مطالعات ایران در کانادا هم قرار میگیره. من همینجا از شما عزیزان خواهش میخوام بکنم، به دلیل مسائلی که در ارتباط با کانال یوتیوب تلویزیون کانال 1 به وجود آمده، حتما شما برنامه رو که نگاه میکنید لطفاً هم کانال 1 رو سابسکرایب بفرمایید که تعداد افرادی که عضو کانال یوتیوب کانال 1 شدن بالا بره، و هم خواهش میکنم در روی یوتیوب تشریف ببرید و عضو کانال یوتیوب مرکز مطالعات ایران بشید. مرکز مطالعات ایران در یه زمانی بالای 10,000 تا سابسکرایبر داشت، اون زمانی که اصلا هیچ کس روی یوتیوب نبود. زمانی که رفسنجانی مرد، شبی که رفسنجانی مرد، برنامه ای که مرکز مطالعات ساخت و قرار داد، در عرض 24 ساعت بالای 100,000 نفر بیننده داشت. در عرض 72 ساعت ما 600,000 نفر بیننده داشتیم. این اصلا در تاریخ تمام این تلویزیون ها و برنامه ساز و این اصلا بی سابقه است. یعنی کسی هنوز این رکوردی رو که مرکز مطالعات ایران گذاشته کسی نتونسته مچ بکنه. اما بعدم به دلیل صحبت های بسیار مهمی که در مورد افغانستان ما انجام دادیم و ارتباط چند بمبگذاری رو با سفارت جمهوری اسلامی در کابل بیان کردیم، با استناد به گزارشات خبرنگارانی که با ما همکاری میکردن در داخل کابل، ما ناگزیر شدیم که کانال رو برای حدود 1 ماه ما برنامه‌ای درش نذاریم. هیچ ممنوعیتی وجود نداشت، ما میتونستیم انجام بدیم، ولی ما خودمون تصمیم گرفتیم که برای 1 ماه برنامه قرار ندیم. و بعد از 1 ماه ما متوجه شدیم که ناگهان تعداد سابسکرایب از بالای 10,000 تا یهو اومده بالای 5,000 خورده ای. من اینو میخوام خواهش بکنم، هم شما عزیزانی که این برنامه رو دارید الان نگاه میکنید بر روی کانال یوتیوب مرکز مطالعات ایران، حتما سابسکرایب بکنید و لطفاً در اونجا این رو لایک بکنید یا یک کامنت قرار بدید، که به هر صورت این اسباب این بشه که این بتونه بیشتر دیده بشه. چون در برنامه پالیتیکس ما اولا فقط بر اساس منافع ملی ایران صحبت میکنیم، دوما ما به هیچ عنوان دروغ و یا خبر جعلی نمیسازیم برای اینکه بیننده جذب بکنیم، چون بینندگان ما یک قشر خاصی هستند. به همین جهت کمک شما در این مورد برای اینکه این برنامه بتونه در بین اون جدول برنامه های یوتیوب بیشتر مورد توجه قرار بگیره لازم و حیاتیه. ما هیچ وقت برنامه هامون رو مانیتایز نکردیم، تا عملاً ما هیچ وقت از طریق این کانال یوتیوب ما حتی 1 سنت نخواستیم پولی در بیاریم. اصولا مرکز مطالعات ایران در کانادا یک مرکز نان فور پروفیته، یعنی در اینجا که شما نمیتونید که دروغ بگید. وقتی نان فور پروفیت هست یعنی که شما پول نمیسازی. اما بریم سر مسائلی که داره انجام میگیره. امروز فوکوس اصلی ما برخلاف همه صحبتایی که همه جا میشه الان همه دارن جنگ و دعوا میکنن که ناتو درست میگه، روسا درست میگن، با اونایی که میگن روسا درست میگن اینا اکیار محکوم میکنن، اینا امریکایی هن، اون بریا اینا رو محکوم میکنن پوتینیستن،
اینا کارهای سطح پایین غیر علمی هدر دادن وقت و انرژی شما جوانانیه که مدیران یا اینک در ایران هستید یا مدیران آینده در این مملکت خواهید بود. چه جمهوری اسلامی در ایران سر کار باشه، چه جمهوری اسلامی در ایران سر کار نباشه. بدون وجود یک قشر که اینها متخصص هستند، درک و فهم از مسائل روابط بین الملل و مسائل استراتژیکی که منافع ملی بلند مدت ایران رو تحت تاثیر قرار میده، اگه اینها وجود نداشته باشن هیچ کاری در امریکا صورت نمیگیره. هر جنگ و دعوایی هم سر این لغت‌های واقعا از رد خارج شده یه قرن 19 این دیکشنری‌های علوم سیاسی وقتی شما می‌بینید همه جا صحبت میشه، هیچ کدومشون هم معنیشو نمی‌فهمند. یعنی اگه بهش بگی معنیشو الان بگو، اینی که تو داری چی اسم میگی معنیشو بگو، نمیتونه به شما بگه. چهار تا چیزه که تو ذهنش از بقیه کپی کرده، کپی کرده. این آدم حتی نرفته حتی یه دیکشنری علوم سیاسی رو باز بکنه مثلا ببینیم واقعا در دیکشنری وبستر مثلا معنی اینو چی میگه. یه چیزی سنبل میکنه به شما میگه. وقتتون رو هدر این چیزا ندید. به قول پادشاه فقید ایران محمد رضا شاه پهلوی، بزرگترین عاملی که وقت جوانان ایران رو میگرفت هم در اون زمان هم در الان این ایسماست. اینا بذارید برای اونایی که دوست دارن ادای روشن فکری در بیارن. بعد هم که میبینید از شیر مخت و جون آدم میزدید کارشناسن و پروفسورن و فضانوردن و همه چیز صحبت میکنن دیگه. آزادی بیان هم هست، چرا که نه؟ یه عده که اصلا گفتار درمانی میکنن، یه اصلا گفتار شنیدار درمانی میکنن. یعنی یه عده صبحونه نارشام اصلا یه توی یوتیوب میخورن یا توی این چیزی که جدیدن خواهرخونده پالتاک باز کردن شده کلاب هاوس. ببینید آیا این مسئله ای که درگیری بین روسیه و امریکا هست، امریکا پشت سر نیتو ایستاده. مثلا نیتو یعنی امریکا. شما امریکا رو از تو نیتو بردارید هیچ چیزی در اونجا باقی نمیمونه. تمام این مجموعه نیتو به اندازه سه روز در برابر چین یا روسیه قابلیت دفاعی یا برابری نظامی ندارن. فقط امریکاست که اینو میتونه مچ بکنه. بنابراین درگیری بین روسیه و امریکاست. از روز اول هم که ما اینو مطرح کردیم، روابط بین الملل یک نرم، یک رویه درش پذیرفته شده بود، به خصوص بعد از پایان جنگ سرد. این رویه رو الان برای قرن 21 بخوان تغییر بدن. چین این کار خواست بکنه در عرض 7-8 سال گذشته از زمانی که رئیس جمهور جدیدش اومد تا دمه دمه مرز درگیری هم چین رفت. ولی این آقای ماو دوم رئیس جمهور مادام العمر چین، شی جین پینگ، این شهامت انجام حمله نداشت. این تا دمه دمه مرز درگیری رفت هم متوقف کرد. امریکایی ها مچش کردن و در آسیای جنوب شرقی هیچ حمله صورت نگرفت. همینی که الان شما میبینید داره در این منطقه دریای بالتیک صورت نگیره، قبل از آمدن کرونا، یعنی 2 سال پیش، کرونا سال 2020 آمد و در جهان فراگیر شد. در اواخر سال 2019 قرار بود این جنگ در آسیای جنوب شرقی در دریای جنوبی چین صورت بگیره.
تا دم درگیری هم رفتن ولی درگیری صورت نگرفت. او عقب نشینی کرده اما پوتین عقب نشینی نکرده. پوتین میخواد رویه بین المللی رو تغییر بده. این یک عواقبی داره. اولین عواقبش این است که اصلا تمام این قوانین و مفاد تفاهم نامه ها و میثاق نامه های بین المللی که وجود داره این تغییر خواهد کرد. چون همه اینها بر اساس یک بنیان اون تفاهم نامه وستفالی یا قرارداد وستفالی پای ریزی شده که کشورها به تمامیت ارضی که یک واژه غلطه، غلط مصطلح، من اینو میگم این چه که شما یاد بگیرید، territorial integrity معنیش تمامیت ارضی نیست، این اصلا یه چیز مهملیه. تمامیت ارضی، تمامیت سرزمینی و یک پارچگی ملی، این میشه territorial integrity. territorial integrity دو تا فاکتور داره، یکی تمامیت سرزمینی یعنی مرزا و یکم یک پارچگی ملی و یک پارچگی ملت در داخل. وقتی شما میگی تمامیت سرزمینی یعنی یک پارچگی ملی رو شما همونجا اینو قطعش کردی بردی، یعنی کردی فقط یه فاکتور. ولی غلط مصطلح دائم همه جا تکرار میشه. این رو داره تغییر میده، اینو نمیپذیره. و به همین دلیل هم الان ICC یا International Criminal Court یا همون که در اصطلاح دادگاه جرم بین المللی بهش میگن، این یک پرونده‌ای برای روسیه باز کرده. از فکر کنم روز دوم یا سوم بود پرونده باز شد. چرا؟ من اینو از رو میخونم براتون که ترجمه بلافاصله ترجمه باید بکنم، اینو خودتون دیگه ببخشید اگر ترجمه خیلی سلیسی صورت نمیگیره. ببینید Article 3 Resolution 3314 ماده 3 تفاهم نامه 3314 در سال 1974، یعنی مال مثلا 100 سال پیش نیست، اصلا به زمان وستفالی هم شما کاری نداشته باشید. 1974 یه رزولوشنی نوشته میشه، شماره رزولوشن 3314 است، یه ماده‌ای در اونجا هست به نام ماده 3. این ماده 3 مشخص میکنه در چه صورتی شما یک عملیات نظامی رو بهش میگید invasion، یعنی حمله تجاوزگرانه. انواع اقسام حمله وجود داره. برای اینکه این حمله حمله تجاوزگرایانه باشه که اون وقت یک عمل مجرمانه است در دید قوانین بین الملل، این تعریفش میکنه، میگه invasion or attack by the armed forces of a state، تجاوز و حمله یک نیروی نظامی یک کشور به یک کشور دیگه به صورت یک military occupation، اونجا رو به صورت نظامی غصب بکنه، چه به صورت دائمی چه به صورت موقت، که نتیجه این حمله annexation by the use of force of the territory of another state or part thereof، که نتیجه این invasion که از نیروی نظامی هم استفاده شده annexation یک بخشی از سرزمین یک کشور دیگه به خودش باشه. annexation یعنی چسباندن، یعنی غصب کردن، تصرف کردن. بنابراین به لحاظ قوانین بین الملل، من هم شماره ماده رو بهتون گفتم، ماده 3 از تفاهم نامه 3314
در سال 1974 روسیه حمله ای که انجام داده، هرچند اومده در داخل کشور قانون وضع کردن که کسی حق نداره اسم اینو بذاره حمله نظامی، اینو باید بهش بگن عملیات مخصوص. هر کی بگه حمله نظامی 15 سال زندان میره. قانونه که نمیتونی عوض بکنی که، قانون داره که این کاری که روسیه انجام داده حمله نظامیه و این حمله نظامی از نوع تجاوزگرایانه است و تا الان که ما شرایطش رو داریم میبینیم نتیجهش هم انکس کردن یک بخشی از خاک اوکراینه. بنابراین وقتی شما این انکسیشن رو انجام میدی و وقت یک جرم بین المللی مرتکب شدی. حالا هی بگردید دنبال مقصر، اون اصلا یه بخش دیگه ایه. مثل اینی که یه نفر تو خیابون در ممالک متمدن، نه بین چهار تا وحوش جمهوری اسلامی، در ممالک متمدن در بین افرادی که فهم و شعور دارن و تصمیم گیریشون بر اساس فهم و درک و یک تصمیم گیری عاقلانه صورت میگیره، نه بر اساس اون تمایلات حیوانیشون، چون حیوان یه تمایلاتی داره دیگه، تمایلات وحشیگرایانه حیوانی نه. اگر یه نفر به شما ضربه‌ای بزنه، مثلا یک کشیده‌ای بزنه یا یک مشت بزنه، شما نمیتونید در برابرش بعد مثلا یه پاره آجر برداری بزنی سر طرف رو بشکونی. دو تا مشکل به وجود میاد. اول اینکه اصلا شما اجرای عدالت رو دست خودت گرفتی، این اولین بخشی که شما قانون شکنی داری میکنی. این طرف به شما صدمه زده، شما باید پلیس تماس بگیری، پلیس ضامن قانونی هست، میاد مجری قانون دستگیر میکنه، میبره و پرونده تشکیل میده، ارجاع میده به دادسرا، دادسرا رسیدگی میکنه، این طرف رو مجازات میکنه. دوم، اگر جان شما هم در خطره، شما عکس العملت باید برابر با چیزی باشه که این طرف انجام داده. این طرف به شما مثلا یه کشیده زده، بعد شما بریم مثلا شمشیر بیاری بخوای دست اینو بزنی، این اصلا با هم همخوانی نداره. این مثالای عامیانه رو دارم برای شما میزنم که این بخشی هم که یه دنبال مقصر میگردن و مقصر یا نمیدونم زلنسکیه که یه هفته زودتر نرفته اصلا این مسئله رو بپذیره و جلوی جنگ رو بگیره، یا مقصر وزیر خارجه انگلستانه که وقتی وزیر خارجه روسیه باهاش صحبت میکرد خودش رو به گیج و منگی زده بود که به قدری وزیر خارجه روسیه عصبانی شد که اومد وقتی صحبت میکرد میگه من اگه با یادم گنگ و منگ و کر دارم صحبت میکنم، یا کر و لال، میگفت من لغت قشنگی نیست به کار ببرم، ولی دقیقا ترجمه صحبتی که کرد این بود که من اینجا دارم با یادم کر و لال صحبت میکنم. منظورش این خانم واقعا بی تجربه کفایتی است که الان وزیر خارجه انگلستان. این وضع سیاست جهانی بین المللی، الان آدم های کوچک در مقامات جایی گرفتن که توانایی هندل کردن اجرای وظایفشون رو ندارن. چرا؟ چون سیاست یه حالت لوس نمایشگرایانه مضحکی پیدا کرده. هر کس بیشتر فیسبوک بازی بکنه، هر کس بیشتر بتونه بره در خونه مردم در بزنه رای جمع بکنه، این نماینده میشه، بعدم در پارلمان حزبی که بیشترین نماینده داره دولت تشکیل میده، اینا بین خودشون یکی رو میارن بعد مثلا میکنن وزیر امور خارجه. این طرف تا حالا در عمرش خودش که هیچی سایش هم از لب در پله های وزارت امور خارجه انگلستان رد نشده بوده، یهو میره اونجا میشه مثلا وزیر امور خارجه. با من اینو میخوام ببرم مثلا بزنم با یه وزیر امور خارجه ای که وزیر امور خارجه یه کشور قدر قدرت 40 ساله، این آدم مثلا اونجا استخون خورد کرده تو ساختمون تو پله های وزارت خارجه روسیه. خب این
نتیجه همین دیگه میبینید. ولی آیا این به روسیه اجازه میده بیاد این عملیات انجام بده، یوهی بره این گونه حمله بکنه؟ نه ابدا. این یک عمل مجرمانه است، یک عمل تجاوزگرایانه است و الانم که آی سی سی داره پیگیری میکنه. پس اینا به کنار، ما دنبال این حرفا و سرکاریا نمیریم. اینا رو دارن چیکار میکنن برای شما؟ آوار خبری درست میکنن که حواس شما رو از موضوع اصلی پرت بکنن. روال معمول همیشگی تلویزیون های فکستانی لجنزار لندن، ریز و درشتش، ریز و درشتش. چیزی که برای ما ایرانگره ها مهمه، ما ایرانگره ها نه خودمون رو بر اساس زبان تقسیم بندی میکنیم، نه خودمون رو بر اساس قوم و قبیلمون تقسیم بندی میکنیم و نه خودمون رو بر اساس مذهب تقسیم بندی میکنیم. اصولا ایرانگره ها برخلاف چیزی که دشمنان ما دائم میخوان بگن ایرانگرها اینا نژاد پرستن و بعد اون وقت معلومه نمیشه کدوم نژاد داره میگه، بعد یا ایرانگرایی محدود میشه میاره یا میشه فارس، فارس های خونخوار فلان، این پرس و پلاگویی ها توهم. ایرانگرها برابری خواه هستن. ایرانگرها میگن همه آدمایی که در این مرز جغرافیایی زندگی میکنن با هم برابره، هیچ کس از هیچ کس برتری نداره. اتفاقا اونایی که دنبال قومگرایی هستن اونا نژاد پرستن، اونا میگن ما یه چیز برتری هستیم از بقیه، ما باید جدا باشیم. اونه که نژاد پرسته برای اینکه شما رو پرتت بکنه، انگشت رو تمام میگیره به سمت ایرانگرا میگه اینا نژاد پرستن. ما میگیم برابری، همه با هم برابره. ما میگوییم عدالت خواهی، همه باید دارای عدالت باشن. عدالت یعنی برابری در داشتن امتیاز تحصیل، برابری در داشتن امتیاز امکانات بهداشتی، برابری در داشتن امکان یافتن شغل، برابری در داشتن امکان تشکیل خانواده و زندگی. حالا من اینو هی بیام بپیچونم برم بچسبونم به حقوق بشر و کنوانسیون حقوق بشر و مثلا طرف یعنی میاد چنان هارت هاپ هاپ میکنه حقوق بشر صحبت میکنه، یک کلمه هم نمیفهمه اصلا حقوق بشر چی بشه، که کدوم حقوق بشر داری صحبت میکنی مثلا نمیفهمه، فقط همین قوم قوم قبیله‌گرایی حقوق بشر میکنه، دو تا چیز یاد گرفته پرت و پلان پرت میکنه. ما اصلا نیازی نداره استناد به حقوق بشر بکنیم. کدوم حقوق بشر؟ کنوانسیون جهانی؟ اون چیزایی که بعداً بهش اضافه شده؟ حقوق بشر اروپا؟ حقوق بشر امریکا؟ حقوق بشر کدوم حقوق بشر داری میگی؟ یه دونه نیست که، هر کس اومده برای خودش نوشته یه چیزی. حقوق بشر یعنی که انسان باشی، دیگری رو همون چیزایی که برای خودت میخوای برای دیگری هم بخوای. تموم شد، همین، این حقوق بشره و سلام. تقسیم بندی هم نمی کنی، زن، مرد، سیاه، سفید، این زبان رو صحبت میکنه، اون زبان رو صحبت میکنه. حالا چرا من این الان اینجا مطرح کردم؟ چرا اومدم به این شیوه ساده هم این رو توضیح دادم؟ برای اینکه حالا برسیم سر اون موضوع اصلی. آیا برای ما ایرانگراها که میهن پرست هستیم، یعنی واژه سیاسیش میشه پاتریوتیست نه ناسیونالیست، متوجه شدید؟ ناسیونالیسم با پاتریوتیسم دو تا چیز متفاوته. من اینقدر اینجا وقت برنامه کمه، همیشه کم میارم، حالا نمیخوام دیگه وارد توضیح اون بشم، در برنامه قبلی توضیح دادم، اونا رو لطفا برید نگاه بکنید یا خودتون این تحقیق بکنید.
تفاوت بین پاتریوتیزم و ناسیونالیسم. ما پاتریوت هستیم، ما ناسیونالیست نیستیم، ما میهن پرستیم. برای ما میهن پرستا الان کدوم کشورها خطرناکه؟ کشورها رو هم در جامعه بین المللی به دو دسته تقسیم میکنن، کشورهای قدر قدرت یا قدرت‌های بزرگ جهانی و کشورهایی که قدرت‌های منطقه‌ای هستن که محدود میشن با کشورهایی که در همون منطقه‌ای که شما زندگی میکنی هول و هوش اون منطقه شما اینا یا با شما هم مرزن یا اگه هم مرزم نباشن ولی اون منطقه شما اینها در اونجا موقعیت جغرافیاییشون قرار گرفته و دارای یک قدرت هم اقتصادی هم نظامیه. قدرت نه فقط اقتصادیه مثل این پرت و پلاهایی که شما بعضی جا میشنوی، 10 سال همه دارن میگن اتمو بدید بره، موشکو بدید بره، اینو بدید بره، اونو بدید بره، بعد چی کار بکنیم؟ بازار آزاد بیایم، ما ایران، ایران دوباره میسازم، از وطن جاوید چا جاوید چا جاوید مرتی که تا دیروز جاوید خمینی خمینی میگفتی، بعد شدی خامنه ای، حالا اومدی جاوید چا میگی، بعد تو اونجا همین کسافت کاری رو میکردی، با لگد انداختنت بیرون تو دعوای خانوادگی تو رو قربونیت کردن، حالا اومدی تو اینجا سر ما میخوای کلو بذاری. من یاد تظاهرات میندازه، اولین باری که من تظاهرات بعد از جنگ تو ایران دیدم دقیقا شما مثلا 2 ماه بعد از پایان جنگ بود، 69 بود، سال 1369 تو خیابون ملک اونجا مرکز تاکسیرانی بود، مرکز تاکسیرانی، شرکت تاکسیرانی تهران، این تاکسیرانی اومده بودن اونجا جمع شده بودن کف خیابون نشسته بوده، یادم هم نمیاد برای چی تظاهرات میکردن، فکر کنم ماشیناشون انقدر قدیمی شده بود میگفتن یا به ما وسیله بدید، وسیله پیکان بدید، قطعات یدکی بدید، یا یعنی که سهمیه بدید که ما پیکان نو بگیریم. یوقع اینا بول اون موقع هم هنوز نیرو انتظامی اینا نبود، کمیته بود و شهربانی، بعد ها اینا با هم کمیته چی اومده بوده؟ از کمیته مرکز بهارستان دانشگاه هم داشتن، اصلا کمیته چی ها برای خوشون دانشگاه داشتن، میرفتی فوق دیپلم میگرفتی بعد اونجا افسر کمیته میشدی، یه تمام دستگاهی از خودشون درست کرده بوده. یه دینا بلند شدن یه گفتن الله اکبر الله اکبر، این افسره که جلو بود کمیته چیه اومد داد زد سر اینه که مردی که ببخشید من اینطوری صحبت میکنم، او این گونه صحبت میکرد، مردی که ما خودمون با الله اکبر گفتن اومدیم سر کار، حالا تو اومدی واسه ما میخوای الله اکبر بگی؟ جواب اونایی که الان اومدن جاوید شو جاوید شو میکنن دوباره میسازم از وطن جاوید شو، چگونه میسازی؟ همه نظامی ها رو بدید بره، فقط اقتصادی، اقتصادی چجوری؟ همه رو بفروشید به کمپانی های اقتصادی بین المللی، من هم اونجا کمیسیونم رو بگیرم و دوباره میسازم از وطن. نه، هم مسئله اقتصادی مهمه هم مسئله نظامی، عوامل قدرت در سیاست هم نظامی هم اقتصادی. الان چگونه است روسیه تونسته این گونه رویه بین المللی رو تحت فشار قرار بده؟ با کمک مسئله اون عامل نظامیش دیگه، ولی تمام جی ان پی روسیه به اندازه یه دونه ایالت امریکاست تگزاس، یه دونه ایالت، یه دونه استان در امریکا روسیه تمام تولید ملیش به اندازه یه دونه استان، بس اقتصادش اصلا قابل مقایسه با امریکا نیست، ولی الان اومده اینو داره چالش میکنه چگونه با نیروی نظامیش. پس هم عامل اقتصادی هست هم عامل نظامی، نه که فقط یه دونه این باشه یا فقط اون باشه. جمهوری اسلامی فقط چسبیده به نظامی، این هم که میخواد مملکت رو به حراج بذارن نابود بکنه چسبیدن فقط به اقتصادی، نه هر دوتا باید باشه، شما دوتا پا باید داشته باشه که بتونی روش بیستی، نمیتونی یه پای طرف رو قطع بکنی بگی یه پای واسه اینجا لیلی بکن برو جلو. اینه که به شما فقط یک کیلو میگه، اینه میخواد شما فقط لیلی بکنی، یا مثل قدیم بچه رو معلم ها فکر نمیکنم دیگه این کار رو بکنن، ولی اون موقع معلم ها بچه هایی که شلوغ میکردن میبودن دم دیوار میگفت واسه یه پا تو ببر بالا، میخواد شما رو واسه پای دیوار یه پا بالا بچسبونتت بیخ دیوار.
هرچی هم حالا اسم و میسم و حقوق بشر اینا میگه، این همه فقط گریم داره میکنه اون طرح و برنامه که برای شما ریخته که چگونه بیاد بدبختت بکنه. مگه شما دیدی کسی بیاد بگه آی مردم بیاید من رأی بدید یا بیاید طرف من باشید چون من میخوام بیام بدبخت بیچارتون بکنم، پدر صاحبتون رو در بیارم. همه میام میگم ما میخوام شما رو به بهشت برین ببریم دیگه. خمینی هم غیر از میگه خمینی گفت من میخوام بیام به بهشت برین ببرم. 30 روز گذشت مردم فهمیدن بهشت این بابا اصلا درش عوضیه، دری که این باز کرده رو به جهنمه، به دنیای وحشته. اینا هم همینجوره برنامه شون. ما دو تا کشور قدرتمند در دنیا هست که با یکیشون مرز داریم، روسیه. الان میگن که کدوم مرز؟ مرز دریای کاسپیان. ما الان هنوز یکی از بزرگترین مرزمون با یکی از همسایه هامون با روسیه است. یه زمانی مرز زمینی هم داشتیم، 1200-1300 کیلومتر مرز زمینی داشتیم، الان مرز دریایی داریم. شما میدونید الان ناحیه جنوب که روسیه به اوکراین حمله کرده از طریق کدوم نیروهاش استفاده کرده؟ نیروهای آبی خاکی. یعنی از داخل روسیه نیروهای آبی خاکیش اومدن بالا سمت جنوب اوکراین، وارد شدن از بغل اوکراین، از بغل کرایمه رفتن اونجا، اون ماریوپول رو گرفتن که این کرایمه رو، همونی که قبلا هم من خدمتتون عرض کردم، از اهداف اینا یکی این بود که منطقه دانباس رو بگیره، یکی دیگه این منطقه جنوبی رو بگیره که اصلا اوکراین رو از دریای پالتیک اصلا جداش بکنه. کرایمر هم که الان کوریدورش رو وصل کردن به دانباس، حالا دارید میبینید فوکوس کردن به اودسا. چرا؟ که این منطقه اودسا هم که منطقه علیه قسمت غربی اوکراین، اونجا رو هم بگیرن، بیان به کجا برسن؟ بیان برسن دقیقا بغل یکی از اون جمهوری‌های خودمختاری که اینا تو مولداوی درست کردن. هفته پیش بود به شما گفتن دو تا حرکت در آینده روسیه انجام میده، یکی خودشو میرسونه به این جمهوری‌های خودمختاری که تو مولداوی درست کرده و همه بهش میخندیدن. 10 سال پیش به این میخندیدن که تو برای چی وسط مثلا دو تا کشور دیگه یه چیز خودمختار پذیرفتی، مثلا استان یه جمهوری خودمختار باشه. حالا الان میفهمن چرا. این یه قسمت. دومیش گرجستانه، بازم 2008 وقتی حمله کرد، یعنی الان میشه 12 سال. 12 سال پیش تو جمهوری خود مختار بالا گرجستان درست کرد، استیا و ابخازیا. میاد اون دو طرف دقیقا مثل این دانباس اوکراین که به خودش ملحق کرد، اون دو طرف ملحق میکنه. پس یعنی روسیه یک برنامه های بلند مدتی داره و الان هم تصمیمش این گرفته که از هارد پالیتیکس استفاده بکنه، از قدرت سخت سیاسی استفاده بکنه، یعنی به شیوه نظامی چلو بره. اصلا کار دیگه با مذاکرات و این رویه‌ای که در طول جنگ سرد شکل گرفته بود که جلوی درگیری‌ها رو بگیره بین دو تا ابرقدرت و درگیری‌ها رو محدود بکنه بین قدرت‌های منطقه‌ای، این دو تا برن پشت این دو تا قدرت‌های منطقه‌ای هی به اینا اسلحه بدن، اینا با هم بجنگن، اون دو تا با هم قرار مدارشون رو بذارن، امتیازگیری بکنه، اینو داره تغییر میده. دیگه نمیخواد پای میز مذاکره و مصاحبه و اینها باشه، دیگه بیا بجنگیم ببینیم کی برنده میشه. کار درستیه؟ ابدا. آیا این به روسیه این حق میده که بیاد این کارو بکنه چون اوکراینیا بخواستن برن عضو تو بشن؟ ابدا. آیا امریکایی اوکراینیا رو فروختن؟ 100%. چرا؟ چون باز برخلاف تمام این تلویزیون‌های فکستانی لجنزار لندن، اون مجرای فوق‌العاده بی‌سوادشون، مخصوصا اون دختره که بی‌سواد تازه کاره، اون شمسی خانم که اصلا یه چند وقت دیگه خودش گم و گور کرد خودشو دیگه، اینقدر خرابکاری کرد یه مدتی رفته مرخصی، همیت میگه که آخوان بگه این اوکراین حقش، یعنی روسیه میگه حق اوکراین رو عبای میبری. اصلا پوتین کاری با اوکراین نداشت. پوتین 10 بار به امریکایی‌ها پیغام داد من نمیگم شما حق اوکراین رو در نظر نگیرید، من دارم میگم اوکراین باید درخواست بکنه عضو شما بشه، شما باید بپذیری، شما به من ضمانت بده که شما درخواست عضویت اینو نمیپذیری.
یه موقعی شما یه حقی داری، میگی این حق منه، ولی بعد این حقت رو بری به درخواست بکنی، بعد درخواستت پذیرفته بشه، بعد ما به اون حقت برسی. یا وقت میام به شما میگه اصلا حق نداری بیایی صحبت، این حق نداری، تو اصلا حق نداری، این میزنن تو سرت میگن صحبت نکن. ولی یه موقع اصلا نه، میرم با اون کسی که تو باید درخواست بدی صحبت میکنم، میگه آقا این اومد تحویلش هم بگیر، بهش چایی هم بده، عمل کاغذش هم بگیر، خیلی هم احترامش بکن، تا دم درم برو پسش کن بره بیرون، بعد کاغذ پاره کن بری سطلش خود. روسیه میگفت این کارو بکنه، این دیگه اصلا با حق شما دیگه ارتباط پیدا نمیکنه، این میشه ارتباط بین اون دوتا. مواظب باشین یعنی چجوری اینا هی شما رو بخوان دائم دنبال نخودسیا بفرستن، هی شما رو پرت بکنن از قضیه اصلی. پس ما با روسیه مرز داریم، ما با آمریکا مرز داریم، نه. آیا قدرت نظامی آمریکا در منطقه هست؟ بله. کجاست؟ در بحرین. آیا آمریکایی‌ها عملیات نظامی دارن در خاورمیانه انجام میدن؟ نه. آمریکایی‌ها دارن چه کار میکنن؟ آمریکایی‌ها دارن تمام نیروهای نظامیشون رو شیفت میکنن از خاورمیانه میبردن با آسیای جنوب شرقی. پس میزان احتمال خطر امریکا برای ما ایرانی ها چگونه شده بود؟ داشت کاهش پیدا میکرد. میزان خطر روسا برای ما چگونه است؟ آیا ما با روسا مرز داریم؟ بله. آیا روسا عملیات نظامی دارن انجام میدن در منطقه؟ بله. آیا این عملیات نظامی که دارن انجام میدن ایران رو تحت تاثیر کوتاه مدت و بلند مدت هم اقتصادی هم سیاسی هم نظامی قرار میده؟ بله. چگونه؟ به این ترتیب که همین الان شما دارید میبینید مرزها داره تغییر پیدا میکنه. یعنی اون قرارداد وستفالی رو روسا کاملا زیر پا گذاشتن. وقتی مرزها شروع بکنه به تغییر پیدا کردن، این مثل زنجیر میمونه، مثل دومینوه، زنجیروار این ادامه پیدا میکنه. این چه چیزی رو باعث میشه؟ باعث میشه این تحرکات قومگرایانه نژاد پرستانهی که توسط سازمانهای اطلاعاتی کشورهای منطقهی در ایران شکل گرفته اینو تقویت بشه. نمونهش یکی اون مرد که متوهم هاف هاف میکنه توی باکو، جمهوری باکو، علی چوف، علی چیچی، یکم این بابا که اصلا خون دیگه به مغزش نمیرسه، معلوم سکته مغزی کرده، پاشون میکشه راه میره، خون به مغزش نمیرسه، اصلا نمیفهمه دیگه چی میگه، مغزش کار نمیکنه. اردوان، رابطه ترکیه الان در این منطقه به عنوان یک قدرت منطقه‌ای چگونه است؟ داره با اوکراین همکاری کامل انجام میده. الان فیلم ها داره نشون داده میشه توسط وزارت دفاع اوکراین، نه توسط روسا، توسط وزارت دفاع اوکراین، که پهپادهای ترکیه‌ای حتی بعضیشون با پرچم ترکیه هنوز روشه. یعنی از حتی وقت نکردن این رنگ بزنن روش، یا یکی رو اونجا نذاشتن یه قلمو بدن دستش رو بکنن یه رنگ بزنن پرچمو پاک کن، یعنی یه گل بردار، گل کاسه گل بپاش بشین پرچمو اونجا زیر گل خواد پنهانش کن. داره به نیروهای روسی حمله میکنه. خب کی داره این عملیات انجام میده؟ کی داره این حرف ما رو کنترل میکنه؟ مگه شما یه های هرچی رو آوردی میتونی بدی دست یه نفر از گوشه خیابون بیاری بهش بگی بیا این مثلا هواپیما رو بلند کن ببری اهداف رو بزن؟ کلاشنیکوف هم میخوان دست یه نفر بدن، باید حداقل یه دو سه ساعت بهش آموزش بدن بازو بسته کردنشو. این که بچه بازی نیست که دست هر کسی بدن. یعنی ترکیه هم هواپیماها رو در اختیار گذاشته و هم اینکه نیروهایی که بتونه اینا مورد استفاده قرار بده، یعنی کارشناسان ترکیه‌ای در اونجا هستن. همونی که سپاه میگه ما کارشناس نظامی در سوریه داشتیم، اینم ترکا کارشناس نظامی در اوکراین داره. پس یعنی الان ترکیه کاملا در برابر روسیه است. ما میدونیم مرحله بعدی حرکات روسیه آمدن به سمت قفقاز جنوبیه.
به محض اینکه روسا بیان به سمت قفقاز جنوبی، ترکیه احساس خطر میکنه. اولین کاری که میکنه چیه؟ بلافاصله میخواد تضمین بکنه ارتباطش رو با جمهوری باکو، و دو راه ارتباطی، هم از طریق دریای کاسپین بره به بندر ترکمانباشی یا بندری که در قزاقستان هست در بالای دریای کاسپین، یا اینکه منطقه شمالی ایران رو، اصلا اون کمان شمالی ایران رو در اختیار خودش بگیره، برسونه خودش رو به آسیای میانه. اتفاقا مسائل اقتصادی رو مطرح میکنه، میگه من اینجا میخوام شاهراه درست بکنم برای چین، چون جاده ابریشم چین الان به باد فنا رفته. با این وضعیت روسیه جاده ابریشم چین الان به باد فنا رفته. تمام اینا از داخل روسیه میگذشت دیگه، این حرکت نمیتونه صورت بگیره. الان چینی‌ها دارن در به در دنبال این میگردن که هم از قزاقستان و این ترکمنستان کمک بگیرن، این چیزا رو بیارن در اونجا، مسائل و موادی که اینا صادر میکنن به اروپا و ببرن به جمهوری باکو، از جمهوری باکو اینا ببرن به گرجستان، از گرجستان ببرن اروپا. وقتی روسا به گرجستان حمله بکنن دیگه گرجستان هم امن نیست. تنها راهی که براشون میمونه اینه که این جمهوری باکو به ترکیه وصل بشه. الان که ما داریم سر برجام با امریکایی ها صحبت میکنیم، سناتور امریکایی میاد میگه اینا به تفاهم رسیدن، یوهایی شما میبینید که نماینده روسیه میاد میخواد جریان به هم بزنه، میگه آقا ما باید این مسئلهمون گره بخوره به مسئله اوکراین. از روز اول من همیشه این رو مطرح کردم، مسئله برجام ایران رو روسا به مسئله اوکراین گره زدن. حالا الان این شنبه به همه اونایی که برعکس این میگفتن ثابت شد که ما درست میگفتیم. خب اونجا هم چین همین کارو بلافاصله میکنه. شما فکر کنید چین الان با ایران مثلا قرارداد داره، بعد ما جاده ابریشمشو ول میکنه، همونجا ایرانو میفروشه، مثلا الان که روسا خان ایرانو بفروشن که ترکیه رو کمک بکنه. پس ما قطر اولیه برامون امریکا نیست، اسرائیل هم نیست که اصلا با ما مرز نداره. خطر اولیه برای ما کیه؟ روسیه است و قدرت منطقه‌ای که در کنار گوشمون هست. یه آدم متوهمم که مغزش کار نمیکنه، خون به مغزش نمیرسه، اونجا اومده رئیس دولت شده ترکیه. پس جوانان غیور ایران، فرزندان ایران زمین، متوجه باشید این مسائلی که دائم داره صحبت میشه در مورد اتفاقاتی که در جهان داره رخ میده، خوب هست که شما اخبار رو پیگیری میکنید، ولی همیشه این رو باید از این دیدگاه نگاه بکنید که این چه تأثیری بر منافع ملی بلند مدت ما داره، نه اینکه فقط تا نوک دماغ من، خودم و اطرافیام و جیبم، منافع بلند مدت میهنم. پس جوانان غیور ایران، فرزندان ایران زمین، مجدداً به شماها یادآوری میکنم که قدرت ایران ناشی از قدرت شما فرزندان ایران است، و قدرت شما فرزندان ایران ناشی از یک پارچگی ملت ایران، و نور بر ظلمت همواره پیروز خواهد شد. تا برنامه هفته آینده پالیتیکس، همه شما عزیزان رو به یزدان پاک ایران می سپارم. بدرود.